با نام و یاد خدا. عزیزان بیننده، درود به شما. بسیار زیاد خوش آمدین. در برنامه امروز میمان بانو رضایی عزیز در اکادمی ماهور هستیم. خوشبختانه این فرصت را بر ما دادن که کنارشان بیاییم و در رابطه با مسائل مختلف، پیرامون خودشان، کارهایشان و همچنان سپیده ها و همچنان فصل نخسته که ما شما همه با هم سپری کردیم صحبت بکنیم. بانو رضایی عزیز، بسیار تشکر از اینکه ما را دعوت کردین، ما را پذیرفتین به حضورتان. سلام جدید خدمت شما. امیدوارم خوب باشین و خیلی خوشحال هستیم که در خدمت شما زنده باشید، زنده باشید. من هم سلام عرض میکنم خدمت شما، خدمت بینندگان عزیز و ارجمندمون در هر جای کره خاکی به سر میبرید. امیدوارم که تنتون سالم باشه، دلتون شاد باشه و لبتون خندون. خیلی متشکرم تشریف آوردین. این دیدار، این ملاقات بعد از یک برنامه، یک فصل 3 ماهه بود تقریبا. بسیار بسیار لذت بخش بوده برای من. تشکر، لطف کردین. دوستان عزیز، شما با نام بانو رضایی عزیز، با کارهایشان، با چهرهشان به اندازه کافی آشنایی دارین. مخاطبین ماهور و مخاطبین سپیده ها در یک فصل گذشته به اندازه کافی بانو رضایی عزیز را شناختیم و ما افتخاری را داشتیم که در کنار ما من حیث یک بازوی بسیار قدرتمند و داور بسیار بسیار عالی که بسیار زیبا درخشیدن در کنار ما بودن. با آن هم کوتاه میخوایم تحت، اگر قرار باشه شما خودتان با 3 واژه مختصرا با 3 واژه به معرفی بگیرین، چه خواهد گفتین؟ خب، فکر میکنم اولیش ثابت قدمی باشه، اولی، دومیش پشتکار باشه و سومیش هم فداکاری. زیبا، نام خدا. و شما در لابلای صحبت‌هایتان و کارهایتان و چیزی که ما می‌بینیم و بالاخره ماهور را روی پا ایستاد کردین، تمامی توصیف‌ها را در عمل پیاده کردین و به شما تبریک میگم و آرزوی بهترین ها را به شما دارم. بانو رضایی، برام بگوین که چی چیز شما را به موسیقی کشاند و از کجا آغاز کردین؟ خیلی سوال قشنگی هستش، خیلی خیلی. من یادم میاد از زمانی که خودم رو شناختم، صدای آواز پدرم، صدای خوندن ایشون، همیشه صبحها که بیدار می شدیم آوازهای بسیار بسیار زیبایی می خوندن در دستگاه های متفاوتی. عصر که از سر کار می اومدن باز هم با یه آواز وارد خونه می شدن. صدای بسیار بسیار فوق‌العاده‌ای داشتن و بدون اینکه تحصیلات آکادمیکی، بدون اینکه کلاسی رفته باشن، تحریرهایی که ایشون میزدن و یک صدای در واقع بلبلی داشتن، بسیار زیبا بود. فکر میکنم اونجا اولین اتفاقات افتاد و من مثل یک مغناطیس بود. دلم میخواست همیشه پدرم بخونه، دلم میخواست همیشه بشنوم صداشون رو. فکر میکنم اولین جرقه ها توی همون انفوان کودکی به وجود اومد. چه زیبا. پس شما الگویتان یا شخصیتی که شما رو یا صدایی که شما رو به موسیقی کشاند پدر بزرگوارتان بود. دقیقاً، صدای جادوییش. حیات نیستن؟ خیر، به رحمت خدا رفتن. و اینا آرامش روح و با شما همچنان مطمئن هستم که یاد و خاطراتشان با شما همیشه هست و امیدوار هستم که خاطراتشان همیشه و جاودان باشه. آمین. خب، شما اهل کجای ایران هستین و به اساس معلومات و شنیده هایی که من دارم در محیطی که شما رشد کردین و احتمال زیاد که زیاد واگیر نبوده موسیقی و خوانندگی، یک مقدار اگر به گونه مقدمه بر ما بگوین و بعد بگوین که چی چالش های جدی در مسیر هنری شما واقع شد و چگونه بر آنها غلبه کردین تا که امروز ایجا عرض کنم خدمت شما که من ایرانی هستم و جغرافیایی که درش زندگی کردم لرستان هستش. لرستان و شهر خرم‌آباد. البته که در فرهنگ ما بسیار سختگیری ها هستش، بسیار سختگیری ها. حتی در زمان قبل از انقلاب ایران هم نبوده
کسی که یک خانمی که بخواد بخونه رسمی، رسانه‌ای و لور باشه نداشتیم. ولی خب چرا مردها همیشه واقعا ستاره های درخشانی داریم در موسیقی لرستان. خب نبود، این ریشه داشته، این شکلی بوده. زمانی که من علاقه‌مند شدم که به صورت حرفه‌ای، به صورت آکادمیک من باید یاد بگیرم این صدایی رو که خداوند به من عنایت کرده رو و علاقه‌ای که پشتش هستش، من باید این رو رشد بدم. عرض کنم خدمت شما که من فکر کنم 32 ساله بودم که دیگه 100% تصمیم گرفتم که به طور حرفه‌ای شروع بکنم. وقتی که وارد شدم ابتداً فکر می‌کردن خب برای سرگرمی داره میره کلاس یاد میگیره دیگه، مسئله نیست. ولی خب من یا یه چیز رو شروع نمی‌کنم یا اگر شروع کردم و قبولش داشتم تا انتها و به نتیجه رسیدنش تلاش می‌کنم. من کلاسامو شروع کردم پیش جناب استاد حسین راستگو شروع کردم و تقریبا فکر میکنم بعد از 6-7 ماه به عنوان خواننده زن ارکستری که اون زمان داشتن، چون که خانم ها توی ایران نمیتونن سولیست باشن، سولیست باشن، در واقع انتخاب شدم. همه چیز خیلی عالی پیش میرفت. خانواده دیدن که نه خیلی جدی شده خیلی مادرم و خواهر برادرام در مقابلم ایستادن. من اواخر دیگه چیکار میکردم؟ یک ماهی نرفتم برای اینکه دقیقاً اون روزی که من کلاس داشتم و یا باید میرفتم، مادر من خونه من میومد ببینه من دارم میرم یا نه منم برای اینکه اعتمادش رو به دست بیارم مجبور بودم که این کار رو بکنم. 1 ماه نرفتم و گفتم دیگه نمیرم. و بعد از اون هم لطف کردن. خیلی خیلی از اینجا سلام میفرستم به خدمت استاد عزیزم، هر کجایی که هستید تنتون سالم باشه. با من خیلی همکاری کردن. روز من رو، روزای تمرین هام رو، کلاس هام رو تغییر دادن و مادر من همچنان روی تاریخ قبلی می اومد خونه من، اما من ادامه دادم در تاریخ جدید. بعد از اینکه وارد ترکیه شدم، مهاجرت کردم به ترکیه و با یک حسن تصادف با رادیو تلویزیون این کشور، رادیو تلویزیون ملیشون شروع به کار کردم. من اولین ترانه‌های لری و موسیقی لرستان رو اینجا به صورت رسمی رسانه‌ای اجرا کردیم. ویدیوهای من ایران رفت. خیلی از مخاطبین به خصوص در لرستان کامنت هایی می اومد برای من، گاه مثبت گاه بسیار منفی و دل آدم رو بشکنه. اما ما باید یک جایی تابو رو بشکنیم. من ترانه های لری رو با رسیتال پیانو، با سازهای غربی کلاسیک و همینطور سازهای محلی اجرا کردم. اما نقطه مهم این بود که یک خانم لر زبان و اصالتا لر این اتفاق رو رقم زده. خب ویدیوهای من وقتی ایران رفت، مادرم کلن با من حرف نزدن حدوداً 1 سال. برادرم خیلی خیلی برای من مسیج میدادن، ولی گفتم عیبی نداره، عادت میکنن. گذشت. خیلی تلخ بود برام، خیلی غم انگیز بود. چه شبایی که گریه نمیکردم از دلتنگی، اما اون ثابت قدمی از اونجا میاد و هرگز مسیرم رو نیمه راه نگذاشتم. منتهی شد به این که 4 سال بعدش در تلویزیون ملی ترکیه من رو به عنوان اولین خانم لر زبانی که موسیقی لرستان رو به زبان لری رسمی و رسانه‌ای اجرا میکنه و این برای من خیلی لذت بخش شده. چه زیبا، چه زیبا. ما معمولا دوستای عزیز در جریان برنامه زنده در تیک تاک آپشن گزینه چک چک کف زدن را داریم. متاسفانه شما کف میزنم. زنده باشید، سلامت باشید. تبریک میگم براتون بازم
که ثابت زنده قدم باشید. ماندین و مبارزتان ادامه دادین و روی اهدافتان تمرکز کردین و زنده بالاخره با باشید. کار، با پشت کار، با تلاش تانستین که هم به اهدافتان برسین و هم خودتان به اثبات برسانین که راهی را که انتخاب کرده بودین درست بوده و کماکان راه را به دیگه بانوانی که و به تعقیب میونه شما کلامتون این میاد. اتفاق هم افتاد بعد از اون 1 سال. یواش یواش خانواده نرم شدن، دیدن که من دارم موسیقی اصیل لرستانی رو اجرا میکنم اونجا. و این رو هم بگم خدمتتون، فکر میکنم 2-3 سال بعدش مادر من که مخالف ماهواره و دیش ماهواره بود رفتن ماهواره تهیه کردن و میگفتن ترکست رو بگیرید، کانالی که سمیه برنامه اجرا میکنه من بشینم نگاه کنم. همه هم صدا میزدن که بیان اونجا برنامه من رو ببینن. چقدر الهام بخش. یعنی یک موضوع تلخ رو، یعنی اون لحظه احساس کردم که چقدر خوب شد، چقدر خوب بود که من اصرار بر این داشتم و حالا همگی لذت میبریم. همگی لذت میبریم. بله بدون شک. بازم تشکر از شما که ثابت قدم ماندین که زنده باش. این فرصت رو داریم که با شما کار بکنیم، یک جا و افتخار به ما بخشیدین. و میگفتم که شما بالاخره راه را باز کردین و تونستین یک الگوی خوبی باشین برای بقیه بانوان. طبعا که بانوان زیادی هم زیر هدایت شما و با مشوره شما راههای اهداف خودشان دنبال میکنن و راههایی که شما رفتین را میرن. اگر مشخصا پیام به بانوانی که یا قرار است از مسیر شما رد شوند یا قرار است تازه پا بگذارن به این مسیر و یا در جریان همون مسیر باشن، چه هست؟ چی باید بکنن؟ به خودتون ایمان داشته باشید. باور کنید که هیچ مانعی نمیتونه شما رو استاپ بکنه. موسیقی شما میتونه زیبایی و قدرت درون شما رو برای شما آشکار بکنه. موزیک شما اگر در حوزه موسیقی قرار هستش فعالیت بکنید، مطمئن باشید که بسیار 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 قدرتمند هستیم. فقط خودمون رو باور بکنیم. چه زیبا. پیام بسیار بسیار انرژی بخش و انگیزه دهنده. و شما خودتان هم میدانید دوستان عزیز و باید هم گفته شود که نصیحت یا راهنمایی یا مشاوره از کسی باید گرفته شود که مسیر رفتن با خم و پیچ جاده های آشنا هستند، با پستی و بلندی های مسیر آشنا هستند و چه کسی بهتر از بانو رضایی عزیز در این مسیر. زنده باشید. به خاطر از اینکه ما هم بانو رضایی عزیز در افغانستان شرایط مشابه برای بانوان داریم، مخصوصا کسانی که دوست دارن در حوزه هنری فعالیت بکنن، حالا اگر موسیقی باشه هر کاتگوری دیگه که در حوزه موسیقی باشه فعالیت بکنن، دیدگاه‌های مشابه برشان وجود داره. بنا به یک پیام بسیار خوب منتقل کردین. سپاس، تشکر از شما. خب سختی ها را همه را سپری کردین و بالاخره توانستین که بر تمام اونا غلبه بکنین و برسین به جایی که ممکن آرزوهایتان بود. مطمئن هستم آرزوهای فراتر از این هم دارین، اهداف بزرگتر هم دارین که کماکان سعی میکنین برش برسین و مطمئن هستم میرسین بخیر و اساس پشت کاری که دارین. اما میخوایم این سوال مطرح بکنم که چرا این کار کردین؟ آیا موسیقی را میخواین به عنوان یک حرفه دنبال بکنین یا فقط علاقه بوده، شعور بوده، شیخ بوده یا چیز دیگه؟ اگر بخوام سوال شما رو جواب بدم و در واقع درست‌تر جواب بدم، در مرحله اول علاقه من بوده. درست. علاقه من بود، وحشتناک علاقه داشتم به این قضیه، با همه مشکلاتی که مثل دیو سایشون روی همه جای زندگی من بود. آیا من میتونم غلبه بکنم به این؟ اما علاقه من ایجاد کرد پشتکار بسیار بالایی رو و ایمان داشتن به خودم باعث شد که اون به علاقم برسم، اون علاقم رو جامعه واقعیت در واقع بهش بپوشونم. ولی بعد از یک تایمی، به خصوص بعد از مهاجرتم، دلم خواست که این رو حرفه من هستش، اوکی علاقه دارم به عنوان حرفم پیش ببرم، ولی دلم میخواست که خانم‌های دیگری که در مسیر من حرکت کردن و همچین رویایی در ذهنشون هستش با خیلی از مشکلاتی که برای هر کدوم از جنس ما متفاوت هستش رنگش، ولی همون هستش همونه، فرق نمیکنه. خواستم که اینجا بستری باشه برای اونها، نترسند از اینکه مشکل زبان داشته باشن،
محدودیت داشته باشن، ممنوعیت داشته باشن، تبدیل بشه به یک حرفه خدماتی. چرا که از این خدمت کردن، یعنی اون احساس شعف من، لذت من از اینکه دارم موسیقیم رو آزادانه انجام میدم، اون لذت رو انتقال دادن به دیگر هم نوعان خودم. البته اینجا فقط حالا هی داریم میگیم خانوم ها، این نیست که فقط برای خانوم ها باشه. البته که با افتخار میزبان همه عزیزان هستیم، زن و مرد نداره. اگر که روی زن دارم یه خورده زوم میکنم، چون که مشکلات زنها در حوزه هنری، فرهنگی بسیار بالا هستش، دچار ممنوعیت ها و محدودیت ها و ملاحظات زیادی هستیم. خواستم که اون سختی ها رو، یعنی یک بار من سختی ها رو اینجا کشیدم، من همیشه میگم زمین رو هموار کردیم، حالا شما فقط بیاین توی این زمین بتازین. یعنی این تبدیل به شغل شدنه برای من در واقع اندازه لذت رو خیلی برد بالاتر. عالی، پیام بسیار زیبا. خب شما راه را رفتین و به هدفتان رسیدین. حالا فکر میکنین که همو واجبه یا فریضه که شما دارین به عنوان یک هنرمند در حال انجامش هستین یا نه؟ و یا در این رقم مطرح بکنم سواله که در کل وظیفه یک هنرمند در جامعه چیست؟ مشخصا اگر بگیم یک خواننده، یک آوازخوان، یک موسیقیدان. بله، ببینید، همه تلاشم رو میکنم که شخص مفیدی باشم برای جامعه‌ام. همه تلاشم رو میکنم پرچمی که دستم هستش رو با افتخار و با سلامتی، بدون اینکه آسیبی بخوره، ساختاری شکسته بشه، نگه دارم. به نظر من همه هنرمندها در هر حوزه‌ای که داریم فعالیت میکنیم باید ایجاد امید، ایجاد آگاهی بکنیم هممون با هر علم هنری که در دستمون هستش، و اینکه از همه اینها مهمتر ارزش‌های انسانی رو ارتقا بدیم. به نظر من هنر و هنرمندی رسالتش این هستش. بسیار زیبا. امیدوارم شما در رسالتتان امیدوارم تلاش میکنم که از راه اینور و اونوری نشیم. همه تلاشم بر این هستش که آدم مفیدی باشم. اگر هنرمند به شمار میام بتونم سالم رفتار بکنم، یعنی تلاشم این هستش. انشالله که در جامعه همین تصویر رو دارم میدم به عزیزان. بدون شک ما هم با شما آرزوی بهترین ها را داریم در امر اجرا و پیاده سازی رسالتتان به عنوان یک هنرمند در جامعه، و بدون شک شما یک شخصیت تاثیرگذاری برای بانوان و در مجموع برای جوانانی که دوست دارن هنرمند شوند هستید. زنده باشید. حالا یک مقدار بیاین که از هنر صحبت کردیم، از موسیقی صحبت کردیم، کمی وارد همین حوزه شویم. به نظر شما صداقت احساسی در یک اجرا چقدر اهمیت داره؟ اصلا اگر صداقتی در اجرا وجود نداشته باشه، اون اجرا نیست. ببینید، صداقت روح اجراست. شما زمانی میتونید مخاطبتون در واقع تحت تاثیر قرار بدین که صداقت اجرا داشتین، روح رو دمیدید، یعنی خودتون رو در اون کلمات وارد کردید. اصلا بدون صداقت ممکن نیست. از کجا میاد یعنی احساس همین صدا که باز است که باز در قالب یک پاک بودن یا صداقت ارزش بکنه آدم برای شنونده؟ ببینید، برمیگرده، از نظر من البته برمیگرده به خود کاراکتر آدم، برمیگرده به خود شخصیت آدم، به درون تو، به اون من به اون برمیگرده. شخص من وقتی که ترانه ای رو دارم اجرا میکنم، روی صحنه هستم، زمانی که اینتروی موزیک وارد میشه و تموم،
تمام ارتباطات من با این کره خاکی قطع میشه. من نیستم، من در موزیکم جاری میشم با همه وجودم، با همه وجودم. من فکر میکنم از اون نشأت میگیره. شما نمیتونی فیلم بازی بکنی، امکان نداره. یعنی خیلی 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 هم بخواین رول بازی بکنین، حرفه‌ای بازی بکنید، در نهایت شما یک بازیگر حرفه‌ای هستین. اون تأثیر نهایی رو نگذاشتین، اون نقطه پایانی رو نگذاشتین. و بسیارم زیبا. زندهش. حالا یا مال خودتان یا وقتی میشنوین یک اجرای را، چه چیزی خب واضح است که یک اجرای کامل از اجزای مختلف تشکیل شده، شما بهتر میدانید چه چیز شما را، دل شما را لمس میکنه و شما را جذب میکنه در یک اجرا؟ مثلا احساس، تکنیک، رنگ صدا، حالا ما اصطلاحات داریم به عنوان سر و لای و اینا، بله. که کوک بودن و بله. ناکوک بودن و روی ریتم بودن یا نبودن. بیشتر چه چیزی به قلب در شما اجرای میشینه در یک کسی؟ اجرا، یا خودتان یا بله. بیشتر یک اجرایی که اگر از یک کسی بشنوید؟ ببینید، معیارهای من در واقع، آن چیزی که منو تحت تاثیر قرار میده این هستش که در درجه اول تسلط بر اجرا. شما راحت روی صحنه میکروفونت رو وقتی دستت گرفتی، من اون راحتی رو ببینم، من اون احساس راحتی رو در چهره شما، در اجرای شما ببینم و یا خودم همین احساس راحتی رو انتقال بدم. مرتبه دومش طبیعتاً اون انتقال احساسات هستش. من همیشه به شاگردان میگم که ببینید، شما زمانی اجرای خوبی خواهید داشت که وقتی داری اجرا میکنی، چشمت رو که باز کردی یا صورت یکی رو دیدی، ببینیم تحت تاثیر اون موزیک تو قرار گرفت، اصلا رفته اونجا. یعنی شما خیلی درست احساسات رو انتقال دادید و بازیگر درست اون سناریوی چند دقیقه‌ای شدی. یعنی شما رفتی غرق شدی، هضم شدی، فید شدی در اون سناریو و اون اتفاق رو ایجاد کردی. و البته در مرحله آخر ایجاد ارتباط. من وقتی روی صحنه هستم، زمانی که خیلی راحت دارم کارم رو اجرا میکنم، احساسات رو بسیار، و این چیزی هم نیست که شما میگم بخوای رولش رو در بیاری. شما تا غرق نشی در اون موسیقی، تا غرق نشی در اون نوت ها، اون اتفاق احساسی امکان نداره به وجود بیاد. و در نهایت چشم تو چشم سعی میکنم، مثلا شده که کنسرت های 700 نفری بودن، 800 نفر بودن، 500 نفر بودن، همیشه اون آخری ها فکر میکنن چون اون آخر هستن دیده نمیشن، همه سعی میکنن این جلو باشن پیش خواننده. من گاهن در یک حرکتی که شاید خیلی از عزیزان انجام ندن یا کم انجام بدن، دقیقاً اونهایی که اون انتهای سالن هستن رو صدا میزنم یا با دستم اشاره میکنم بهشون وقت دارم میخونم، اینقدر خوشحال میشن. اما باور نمیکنن منو مخاطب قرار میده. یعنی این ایجاد ارتباط خیلی مهم هستش. اینها فاکتورهایی هستن که خیلی مهمه. یعنی خودم سعی میکنم اجرا بکنم و از اجرای یک شخصم این رو خیلی بهش توجه میکنم. تشکر. توضیحات همه جانبه دادین، روی صحنه هم توضیح دادین چگونه باید باشه و اگر آهنگ استودیویی هم باشه طبعا که چیزی که به دلشنگ بزنه رو شما بیان کردین. حالا یک سوال در میان صحبت‌های شما به من پیدا شد بانو رضایی عزیز که این تسلط از کجا میآید؟ آیا با تمرین میآید یا کدام عامل دیگه دخیل است؟ ببینید، این مسیر یادگیری تا صحنه مسیر طولانی هست. شما زمانی روی صحنه، قطعا خیلی از ما دیدیم دوستانی که اومدن بخونن، آواز بخونن، ولی خیلی زیاد اشتباهات فنی بوده، اشتباهات اجرایی بوده. اوکی، ما میگیم وقتی که یک موزیک لایو هستش، وقتی شما دارین یک کنسرت میدین،
تا قبل از صحنه خیلی تمرین میکنیم. وقتی اومدیم روی صحنه هر اتفاقی افتاد باید حلش بکنیم، باید بتونیم حلش بکنیم. ببینید تاکید میکنم بتونیم حلش بکنیم. کی میتونه حلش بکنه؟ اونی که حرفه‌ای هست، نذاره مخاطبش چیزی بفهمه. به همین دلیل کسی میتواند این توانایی ها رو کسب بکنه که تعلیم درست آکادمیک دیده باشه، تمرین زیاد، تمرین زیاد. یعنی ببینید شخص من و عزیزان همکارم، هر کدوم از دوستانی که در این سطح دارن موزیک کار میکنن، باور کنید من هر روز دارم تمرین میکنم. من اگر هر روز تمرین سولفژم رو نکنم، تمرین های تکنیک های صوتی رو انجام ندم، صدا سازی رو نکنم، قشنگ 3 روز بعد، یعنی یک آزمایش 3 روز من هیچ کاری نکنم، 3 روز بعد وقتی میخوام بخونم صدام ضعیف شده، خودم دارم میبینم، خودم حس میکنم، یهو میوت میشه، یه حالت نویزدار میشه. پس تمرین عضو و کار لاینفک تمام زندگی هنری یک هنرمند هستش. چرا که شما هر چقدر تمرین بکنید، ببینید تا میتونیم دانشش رو بیاموزیم و پس از دانش آموزی تمرین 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 و تمرین. انگلیسی ها میگن practice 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 و تا آخر forever practice. این هستش. به شما چه میوه هایی میده؟ تسلط، ارتباط، احساس. اتفاقی توی ارکستر افتاد و شما اون رو متوجه شدین بدون اینکه استرس ایجاد بکنید، بدون اینکه باعث بشید کل اجرا خیلی بد بشه و تماشاچی بفهمه. اینها میشه اون نتیجه تمرین ها. غیر از این نه. و اینا میگم خوانندگی و خوندن یک موضوع هیجان، همه دوست دارن، میدونید همه خوششون میاد، دوست دارن. ولی از من به همه شما عزیزان یه توصیه خواهرانه، کار بکنید، تلاش بکنید، تمرین بکنید. چرا نتونید؟ چرا که نه؟ اجرا کردن آخرین مرحله این پروسه هستش. این شکلی روی صحنه بیاین، هم شما لذت ببرین هم ما لذت ببریم از شنیدن شما. بسیار زیبا توضیح دادین. سوال بر من پیدا شده است که خب اگر قرار باشه که واضح است که موسیقی و خوانندگی تا هر لحظه که آدم ادامه بده نیازمند، بر اساس فرمودهای شما، نیازمند تمرین است. آیا دیگر شغل ها هم این گونه هست یا نه؟ به نظر من همینطوره. به نظر من توی همه حوزه هایی که شما دارید کار میکنید آپدیت بودن، به روز بودن خیلی مهمه. خیلی مهمه. در حرفه ما با تار صوتیمون کار داریم، با سازمون کار داریم، سیم سازمون کوک باشه، کلاویه‌مون به قول معروف ارنج شده باشه و صدامون جوست باشه. تمرین میکنیم که اینها رو داشته باشیم. در کارهای دیگه هم به نظر من هر شغلی که باشه شما باید به روز باشید، شما باید هر روز تلاش داشته باشین. حالا تمرین شما به یه شکلی میشه، تلاش شما یه شکل دیگه ای داره، تلاش ما هم به این شکل هستش. درست. تشکر. بسیار با جا گفتین دوستان عزیز. در هر مسلک، در هر صنعتی، در هر شغل واضح است به قول بانو رضایی عزیز اگر شما بروز نباشین، اپدیت نباشین، یک جای کار میلنگه. و یا اگر شما مدت زیاد عین کار رو انجام ندین، ناگهان وارد از کار شوین، احساس نابلدی میکنین و نمیتونین که یک کار به نقص یا حداقل نزدیک به نقص داشته باشین. بنابراین اگر مشخص انداز دارین که خواننده باشین یا هستین یا جوانی هستین که تازه به این مسیر پا گذاشتین، تمرین را جدی بگیرین و تمرین هم تمرین مداوم و روزمره. بله موفق باشین. بسیار تشکر بانو رضایی عزیز. بسیار صحبت‌ها شد از اجراها، از موسیقی، از تمرین و همه مسائلی که شما حالا بیان کردین و در طول یک فصل گذشته سپیده‌ها ما هم به عنوان یک شنونده شاهد صحبت‌های اینچنینی بودم. حالا بگردیم به سپیده‌ها که به عنوان نخستین سوال تجربه شما به عنوان داور در فصل نخست یا جشنواره نخست سپیده‌ها چگونه بود؟ سپیده‌ها برای من
مثل یک سفر بود، یک سفر به دنیای استعدادهای نوپدید و یا عزیزانی که دوست داشتن رویای خوانندگی رو در سر داشتن و تلاش میکردن که اون اتفاق بیفته، برسن به اون لذت و شیرینی رقابت. سپیده ها برای من یه تجربه خیلی قشنگ بود، خیلی قشنگ. ما 5 ساعت بعضا توی لایو بودیم، ولی دقیقه آخر ساعت 5 هم حالا فیزیک رو کاری نداریم، فیزیک خسته بشه نشه، ولی واقعا اون انرژی سر جاش بود و دلت میخواست تا صبح ساز بزنی، تا صبح آواز بخونی. سپیده ها مثل از نظر من بعد از این 3 ماه دارم نظر تمام شدم رو میگم البته که ما همه یکی هستیم، قبول داریم تئوری سپیده ها رو و اگر غیر از این بود نبودیم با هم دیگه. یعنی در اول هم خیلی همه چیز سر جاش و مرتب بود، اما اجرا وقتی وارد شدیم، وقتی زندگی کردیم توی این دنیا با هم دیگه، خیلی خیلی مثل یک ستاره‌ای هست. ستاره دنباله‌دار رو همه میدونیم چی هستش، ستاره خیلی بزرگتر، در اطرافش ستاره‌های کوچکتری اما متراکم. در این مسیر این اتفاق افتاد و خیلی خیلی با عملکرد بسیار حرفه‌ای تیم سپیده ها و عزیزان شرکت کننده یک خاطره خیلی ماندگار، با وجود اینکه فصل اول همیشه قدم‌های اول سخت‌ترین ها هستن، شما نمیدونید با چه چیزهایی مواجه میشید چون که قبلا این کار رو نکردین، ولی واقعا لحظه لحظهش برای من پر از اتفاقات شیرین، پر از خاطرات زیاد و اینکه نقطه بسیار بسیار پررنگش برای من اینکه با هموطنان و همتباران افغانم خیلی خیلی تنگاتنگ، یعنی اوکی ما با هم دیالوگ داریم، بعضا شاگرد و معلمی هستش یا برنامه هایی پیش میاد که با هم داشته باشیم، ولی اینکه من باهاشون زندگی کردم خیلی حس خوبی به من داد، یعنی بزرگترین هدیه رو به من داد. من خیلی خیلی فارس زبان‌های افغان، تاجیک رو بسیار دوست دارم، بسیار احترام و ارزش براشون قائل هستم و این فرصت رو به من سپیده ها داد که 3 ماه من با عزیزانم زندگی بکنم. خیلی عالی بود. لذت بردیم ما هم از حضور شما، از تک تک لحظاتی که در کنار شما بودیم و کار کردیم. لذت بردیم. بانو رضایی عزیز شخصا به شخصا احساس خودم هم میگم، به هر لحظه که دوربین شما و داوران ما و اشتراک کننده ها باز میشد لذت میبردم و خوش میگذشت. دوستان عزیز، اولین باره که به اکادمی موسیقی ماهور آمدیم و حضور بانو رضایی عزیز از اینا درخواست کردیم که سمت داوری سپیده ها را بپذیرند، فراموشم نمیشه و اینا هم با پیشانی باز پذیرفتن. سوال و طبعا سوالات مطرح شد در پیرامونی که سپیده ها چی است و چگونه برنامه است و عمق و ظرفیتش، اما به محض که ما تشریح کردیم، از احساسی که در هنگام تشریح داشتیم، از اخلاصی که داشتیم، از جذبه و اشتیاقی که داشتیم، اینا بسیار بزودی همون رو درک کردن و پیشنهاد ما رو پذیرفتن و این در حال است که خیلی ما زحمت کشیده بودیم برای پیدا کردن یک داور خوب که ببالیم به کارشان و خودشان و بالاخره رسیدیم به بانو رضایی عزیز. بازم تشکر از اینکه پیشنهاد ما رو پذیرفتید. سلامت باشید. من متشکرم از شما. اگر قرار باشه که این در قالب سوال مطرح بکنم، احساس شما به عنوان داور و به عنوانی که نخستین برنامه را در سمت داور با سپیده ها سپری کردین چی بود بانو رضایی عزیز؟ من با موسیقی خیلی بیشتر سر و کار پیدا کردم که تا قبل از این خلاصه میشد در یک چند ترانه‌ای که در ایران هم به گوشا میشد، مثل کار
بیا که بریم به مزار، لیلی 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 جان، کدوم کوه و کمر. سپیده ها موسیقی افغانستان رو به شکلی به من نشون داد که شاید اگر نبود، یعنی برنامه‌ای به اسم سپیده ها نبود، شکل کاری اینچنینی نبود، من فکر نمی کنم، شاید میگم 100% نمیگم، هیچ وقت از این فاصله و اینقدر عمیق با موسیقی افغانستان آشنا می شدم. بسیار لذت می بردم از غزلخوانی این بچه ها، بسیار لذت می بردم از اینکه اشعاری که انتخاب می شد برای اینکه شما اون رو اجرا بکنی، اشعار پرمغز، اشعاری از مولانا، از بیدل، از یعنی چقدر عالی میتونه باشه. و جوون‌ها، یعنی سپیده ها من رو وارد موسیقی افغانستان کرد. تا قبل از این من از بیرون داشتم اون صدای کمی که البته این رو هم بگم آقا مجیب عزیز، به امید خدا که از پس از این صدای موسیقی رو بسیار بلندتر بکنیم، صدای موسیقی درست رو بسیار زیادتر به گوش دیگران برسونیم. ببینید من در ایران زندگی کردم، شما در افغانستان، ما همسایه‌ایم، از همسایگی هم که بگذریم موسیقی و هنر و تاریخمون یکی هستش، ولی صدای خیلی کمتری اومده این ور، صدای کمتری از اون ور اومده. این لذتی که من بردم، گوش من نوازش شد طی این مدت با موسیقی نابی که ایاز، که امیر، که معین و دیگر بچه ها به خوبی ایفا کردن. من دلم میخواد این رو به گوش خیلی خیلی تعداد بیشتری از آدم ها برسونیم. این لذتی که من بردم رو هم بقیه هم ببینن. افغانستان اون چیزی نیست که همه فکر میکنیم. چه ارزیابی قشنگی کردین خانم رضای عزیز. دوست دارم که بیشتر روی این مسئله بخیر صحبت بکنیم در ادامه، اما پیش از او چون وارد بس سپیده ها هستیم، یکی پرسش دیگه هم در ذهن من هست که از شما بپرسم. پیرامون سپیده ها روی اشتراک کننده ها میان بانو رضای عزیز که در هنرجویانی که در فصل اول اشتراک کرده بودن در طول فصل که 3 ماه و نیم تقریبا ادامه داشت، واضح است که بعضی ها فرصت کمتر برشان رسید، در اوایل برنامه حذف شدن، بعضی ها تا پایان بودن. کسانی که به مراحل بلندتر رسیدن، چه تغییرات مثبت در اونا شما مشاهده کردین؟ مشخصا مثلا اگر بتونیم نام ببریم که کدام هنرجویان رشد داشتن و رفته رفته بهتر شدن و تغییرات مثبت در اجرایشان شما دیدین؟ اولی که تبریک میگم بهتون بابت طراحی این سوالات خیلی خیلی عالی و جامع. تشکر، زنده باشید. و اینکه هیچ چیزی رو هم از قلم ننداختین، بسیار عالی. وقتی که توی برنامه بودیم، وقتی که به مرحله اجرایی رسیدیم، یه اتفاقات دیگری رو که وقتی شاهدش بودم، نتیجه تلاش من، آقای خوشنود عزیزم و آقای صوفی عزیز در دادن اطلاعات لحظه‌ای به دوستان، اما با حوصله، وقتی دیدم که دقیقاً به هفته‌های پایانی وقتی داریم نزدیک میشیم و تغییر رو دیدم. آقای امیر، فامیلیشون رحیمی بود اگر اشتباه نکنم، معمولاً از من 6 و 7 میگرفتن، و حتی الان دارم میگم فکر نمی‌کردم هیچ وقت از من 10 9 10 بگیرن، هیچ وقت فکر نمی‌کردم. دقیقاً. ولی به خودشم توی برنامه گفتم دقیقاً زمانی که اولین 10 رو از من گرفتن، یعنی نمره کامل رو، به خودشم گفتم که راو که شما صحبت‌های ما رو برداشتی، اهمیت دادی، ارزش دادی و جامعه عمل بهش پوشاندی و از این هفته تا اون هفته تونستی از یک نمره 7 به 10 از من 10 بگیری. خیلی
حالا به من میگن که شما خیلی اذیت میکنی هنرجوها رو، شرکت کننده ها رو، سختگیری میکنید. ولی من بیشتر هدفم این هستش که اون نمره‌ای که گرفته میشه بر اساس اون انتظار اون شخص ساخته بشه. بله. شما یعنی همشون رو دوست داریم، عاشق همشون هستیم به لحاظ شخصیتی، کاراکتر، اما خب دانش موسیقی یه چیز دیگری هستش. و وقتی که من این اتفاق رو دیدم یه بار دیگه خوشحال شدم از اینکه به دعوت شما لبیک گفتم و ما تونستیم این نتیجه ها رو بگیریم. تونستیم که یکی از شرکت کنندگانمون از 6 و 7 یهو بیاد به 10. من الکی 10 نمیدم، نمیدونم الکی که میگم یعنی خیلی دقیقاً خیلی سریع نمیرم روی این، چون که میگم باید زحمت بکشید. این سختگیریه در واقع برای خودتون خوب هستش. من خود شخص من بعضن توی سپیده ها هم تعریف میکردیم، یعنی خودم رو پارچه پارچه میکردم برای اینکه تایید استادم رو بگیرم. وقتی قیافش رو میدیدم خوبه، اوکی روی این کار بکنم، گفتم ای خدا چقدر به من گیر میده بابا، به من بگو خیلی عالیه خیلی خوبه. ولی باور بفرمایید که سالها بعد نتیجهش رو دیدم و میگم که چقدر خوب بود که اینقدر به من سخت گرفت، اینقدر برد زیر ذره بین نقاط ضعف و نقاط قوت رو. ولی میگم سپیده ها، حالا میگفتیم با آقای خوشنود و آقای صوفی، میگفتیم یک دانشگاه، یه ترم دانشگاهیه، یه ترم 3 ماهه دانشگاهی بود. بله. برای بچه هایی که یا صفر بودن یا موزیک میدونستن، یعنی هر کسی به اندازه سهم خودش اونی که براش مهم بود در واقع برداشت و این رو من به عینه دیدم. بدون شک واقعا تبریک میگم. تشکر مولانا رضایی عزیز از شما، از خوشنود صاحب، از صوفی صاحب. در طول این برنامه ما هم بسیار آموختم از لابلای صحبت‌های شما، موسیقی را بیشتر عمیق‌تر شناختم و تمامی کیف و کوایف که یک موسیقی یک اجرا داره را فهمیدم تا جای امکان، تا حدی که من برداشت میتونم نظر به شناختی که از موسیقی دارم. خیلی آموزنده بود. مطمئن هستم به اشتراک کننده عزیز ما، به هنرجوها و به دیگه هنرمندانی که برنامه را بیننده بودن، شاهد بودن و همچنین بیننده ها بسیار تاثیرگذار بودن. و ما شما اتفاقا یک کار بسیار بسیار خوب و بسیار بسیار تاثیرگذار کردیم در فصل اول بانو رضایی عزیز، برای که دوستا و بیننده های ما هم، مردم هم فهمیدن که موسیقی چیست، یک موسیقی درست، ستره و پاک چگونه باید باشه، یک اجرای کامل چگونه باید باشه که واضح است و شعر، سر، لای، همه چیز، ریتم در نظر گرفته میشد و این بسیار کمک کننده بود برای سطح شنیداری مردم. همچنان واقعا که شما درست فرمودین که یک ترم کوتاه مدت واقعا اطلاعاتی که ما اونجا شیر میکردیم چکیده. شما فکر بکنید یه دوره آموزشی هستش برای مثلا فلان تخصصی، فلان شاگرد برای آموزش فلان تکنیک اومده. بله. و شما داری اونو با جزئیات توضیح میدی، دیگه طرف مقابل این فرصت طلایی رو حتما باید اصلا از دست نده. به قول آرش جان اگر اشتباه نکنم میگفت که من نوت برمیدارم. بله. من نوت برمیدارم و چقدر خوشحال شدم که بعد از سپیده ها متوجه شدیم که از بچهای فینالیستمون میخوان خیلی آکادمیک و درست برن یاد بگیرن موسیقی رو. اینها همه خیلی خیلی یعنی چیزایی هستش که توی داوری من در سپیده ها خیلی منو تحت تاثیر قرار داد. و بدون شک یک ویژگی دیگه که داشت و ادامه صحبت‌های شما، برنامه سپیده ها دوستان عزیز، که به هر هنرجو مطابق به سبکی که میخوانه توضیحات داده میشد. اگر ما درس موسیقی را بخوایم فرا بگیریم، عمومیات گفته میشه و چیزهای مسائل مطرح میشه که عموما به همه تدریس میشه. اما در برنامه سپیده ها برای هر هنرجو مطابق به سبکش، سلیقه‌اش، دقیقاً سطحش توضیحات داده میشد، تشریح داده میشد و آگاهی داده میشد، مشوره داده میشد، راهنمایی میشد که واقعا سپیده ها را متمایز میساخت از برنامه‌های دیگر. و بازم افتخار میکنیم به حضور یکایک شما و همچنان شما بانو رضایی عزیز. خیلی آموختیم و بدون شک دوستا هم همچنان آموختن.
خب از امیر جان مثلا یاد کردیم، بدون شک دیگه دوستا همچنان خودی نشان دادن و رشد کردن. موین جان بسیار زحمت هفته کشید. های پایانی رو بله. در موردش صحبت کنیم، وگرنه قطعا هر کسی بله. که شرکت کرد از همه دوستان به یک هدفی اومده بودن، ولی طبق صحبت‌های شما هر کسی به اندازه خودش، یه سری زودتر از ما جدا شدن، یه سری دیرتر، تا رسیدیم به بله. 3 نفر نهایی. در جریان فصل اول خب ما شما تقریبا 33 برنامه برگزار کردیم. 33 برنامه خیلی است. هر برنامه حداقل یا اوسطش اگر بگیریم 3 ساعت 3 ساعت و نیم ما برنامه برگزار کردیم. بسیار اتفاقات افتاد، بسیار صحبت ها رد و بدل شد، خیلی آگاهی ها منتقل شد. آیا در این مدت زمان یا در این جریان 3 ماه و نیم کدام لحظه که اصلا فراموشتان نشه، یا هر لحظه که به سپیده ها فکر بکنیم لحظه، یا کدام خاطره از کدام اشتراک کننده به دلتان نشسته باشه، چی بوده باشه؟ موردی که خیلی توی ذهن من مونده و گاهن هی میاد به ذهنم و خیلی پررنگ خودش رو نشون میده، این که بچه‌های ما، دوستان، عزیزان شرکت کننده و حتی میهمانانی که بعضا داشتیم، وقتی که ترانه‌های وطنی رو میخوندن، وقتی که صداهاشون رو گوش میدادیم، شما مثلا یکی از بچه‌ها که بگیم سطح موسیقیش خیلی بالا نبوده بگیم، ولی وقتی که داره ترانه وطنی رو میخونه، چیزی در مدح و ثنای وطنی، به حدی این حس مشترک رو دیدم در چه شرکت کننده ها، چه مهمانان، و هر دفعه‌ای که هر کدوم از این عزیزان آواز میخوندن خیلی منقلب میشدم. آقای، اگر اشتباه نکنم شما لطفاً کمک کنید به من، آقای دانشیار بودن فکر کنم، آقای همایون دانشیار، که یه شب در مورد وطن یه چیزایی رو خوندن و من بسیار متاثر شدم، بسیار متاثر شدم که چرا باید این اتفاقات بیفته. همه ما حالا چه از روی انتخاب، یعنی با حال خوب، چه به جبر، چه به هر شکلی، ما خارج از کشورهامون هستیم و وقتی که داریم آواز میخونیم، وقتی که داریم ساز میزنیم در مورد وطنمون، وقتی داریم میگیم، یک اتمسفر دیگه ای میاد. یعنی اون ترانه، اون موسیقی انگار روحش بسیار زنده تر هستش. فکر کنم آقای دانشیار نبودن، آقای قاضیار بودن. آقای قاضیار بودن. خیلی من اصلا یه شب یعنی کم مونده بود من از برنامه خارج بشم و یه 10 دقیقه دیگه بیام. خب میدونید اینها صحنه هایی بودن که هیچ وقت از ذهنم نمیره. وقتی بچه ها میخوندن، وقتی سرزمین من رو میخوندن، هنوزم بغض میکردم. بدون شک لحظات بسیار احساسی را شما یادآوری کردین بانو رضایی عزیز، و مشابه از این لحظات دوستان عزیز ما زیاد داشتیم و خوشبختانه اکثریت اون لحظات را ما در یوتیوب سپیده ها داریم که گاهی برای خود ما هم خوب است و برای خود ما هم خاطر نشان می‌سازد و ما را میبره به لحظات و به تجاربی که در فصل اول داشتیم. گاهی ما هم سر میزنم برنامه‌ها را، اجراها را میبینم و متوجه هم اون صحنه‌هایی که شما گفتین میشم و هم رشد هنرجویان که در طول برنامه رشد کردن و بهتر و بهتر شدن. بازم خوشحال هستیم بانو رضایی عزیز، افتخار میکنیم از اینکه شما را در فصل نخست سپیده ها با خود داشتیم و کماکان این مسیر، این سفر ادامه داره. چیزهای زیاد است باید از شما بیاموزیم. شخصا زنده باشید. از موسیقی افغانستان پیشتر یاد کردین. البته پیش دیگه برم خب همین سوال مطرح میکنم، باز در پایان یک سوال دیگه از شما دارم که در جریان صحبتاتون با من پیدا شد. از موسیقی افغانستان یاد کردین، از عمق موسیقی یاد کردین، از ظرفیت و از انتخاب اشعار گفتین، از غنای موسیقی افغانستان یاد کردین. اگر مشخصا حالا بیایم روی همین موضوع کوتاه از شما بشنویم،
کوتاه یا طولانی، هر رقم شما میلتان است صحبت‌هایتان رو بشنویم که موسیقی افغانستان رو چگونه ارزیابی کرده. حالا ما یک برنامه پیش کلامتون، یک برنامه کوتاه 3.5 ماهه داشتیم بله. که ممکن نتونه تمامی عمق و ظرفیت موسیقی حوزه موسیقی افغانستان را به اصطلاح نشان بده یا نمایندگی بکنه، اما همین گوشه‌گک که دوستا یا ناظرین به شما نشان دادن یا برش پرداخته شد، دیدگاه شما مشخصا در رابطه با غنای فرهنگی، غنای موسیقی افغانستان چی هست؟ ببینید، برای اینکه جواب این سوال شما رو بدم، کلمه ای به عظمت و بزرگی افغانستان میاد توی ذهن من. این کشور، این خاک، اینقدر، یعنی همه جا بوی تاریخ میده، همه جا بوی فرهنگ داره میده، همه جا داره اصالت رو بیداد میزنه اونجا. این موسیقی داره از نگاه میکنم، موسیقی حماسی، موسیقی عاشقانه، موسیقی حاسدانه، موسیقی محلی، اصلا همه این باغ هر نوع میوه‌ای که شما فکر بکنید داره و با توجه به این همه محدودیت، این همه استاپ کردن، این همه نگه داشتن زن و مرد جوان افغانستان. ببینید، یک آدم 50 ساله 60 ساله امروز جوان 50 سال پیش بوده، 60 سال پیش بوده، بالاخره حداقل 40-50 سال قبل‌ترش. با وجود اینکه اینها رو استاپ شده به خاطر مسائل متاسفانه سیاسی، به خاطر حالا هر اتفاقی، اینها رو چقدر خواستن که خاک بریزن سر این فرهنگ، مردم رو فرهنگشون پایینه نشون بدن. بابا افغانستان چی داره؟ موسیقی داره، تاریخ، در صورتی که اینطور نیستش. نه اینکه بگم من این رو در این 3 ماه دیدم. البته خب ما چون که کارمون موسیقی هستش، کار هنری هستش، چی میکنیم؟ تحقیق میکنیم در موسیقی مختلف، در چه موسیقی غربی باشه چه شرقی باشه. برای اونهایی که نمیدونن، برای اونهایی که فقط چند تا جمله منفی و غمگین میاد، یک جایی رو دارن ندید میگیرن. اینطور نیست. فرهنگی که من دیدم در موسیقی این کشور، فرهنگی که دیدم در منش این مردم، تواضعی که من دیدم در این زندگی تنگاتنگ 3 ماهه من با این مردم رو، واقعا چیزی بود که به کلمه افغانستان میاد. واقعا هنوز افغانستان با همه تیرهایی که به سمتش پرتاب میشه، سینه ستبر، هنوز هم نشون میده که گل این لباسش چه شکلی هستش و این ور رو نمیتونید پاک کنید و اون ور رو نمیتونید محو بکنید. افغانستان بسیار بسیار، حتی کوههای هزاره ها نگاه میکنید، اون تاریخ، مدنیت بیداد میکنه در این خاک. امیدوارم که از این جهت، از این زاویه نگاه بشه، با این مسائلی که ما 4 تا تصویر از افغانستان میارن بیرون، فقر هستش، نمیدونم جنگ هستش، نمیدونم عدم آموزش هستش. خب اینها رو سیاست این کارا رو میکنه. خب این سیاست ها رو کنار بزنید، لباس افغانستانی رو نگاه بکنید، در بند و خطی که روی این لباس دوخته شده. فرهنگ یعنی اون. قطعا چنین است. و اگر تشکر از توضیحاتتان و از صدای طبلا و صدای رباب، چقدر سال گذروندن و هنوز زندن، شکستنشون، جرم بریدن، توبیخ کردن، ولی این فرهنگ، این هنر، این تاریخ به هیچ اینقدر بزرگ هستش که شما کل خاک همه دنیا رو هم بیارید نمیتونید این رو
ندید بگیرید یا بپوشونیدش. افغانستان این شکلی هستش. بسیار تشکر از ارزیابی بسیار بسیار دقیق و واقعیت مشرفانه هستش، شما. واقعیته. با وجودی که گفتم ما فرصت زیاده یا شما فرصت زیاده یا زمان زیاده با موسیقی افغانستان نبودیم، فقط 3 ماه و نیم، ممکن پیش از او یک مقدارهای شنیده باشیم. بله. اما بیشترین ایده یا بیشترین تصویری که یا بزرگترین تصویر، روشنترین تصویری که از موسیقی افغانستان با شما داده شد همین برنامه 3 ماه و نیم واقعا از سپیده ها ممنونم، واقعا از شما، از آقای خوشنود سپاسگزارم. تشکر. ما همچنان اگر بخوایم که موسیقی افغانستان با نورزایی عزیز از لابلای صحبت‌های شما ما برداشت کردم، اگر بخوایم که موسیقی افغانستان با یک درخت پربار تشبیه بکنیم، پر میوه، پر برگ، پر شاخ و یک مقدار عمیق‌تر بریم به ریشش، این زبان فارسی است که به موسیقی ما، به فرهنگ ما، به مدنیت ما، به تاریخ ما ارزش داده، جایگاه داده، اعتبار داده و اعتماد داده. و اگر زبان فارسی به این اندازه بزرگ و سترگ و فراگیر و همه جانبه نباشه، گلها یا میوه های زیر نام آهنگ، موسیقی، تئاتر، نمیدانم نقاشی، هر چیزی در قالب فرهنگ باشه، این میوه ها را نمیداد. بنابراین خوشبخت هستیم که با این زبان تکلم میکنیم و خوشبخت هستیم که ما همزبان هستیم و ورای تمامی مرزها و ورای تمامی و خدا رو شکر که از این خاک سرشته شدیم. بله، خدا رو شکر. بله. که اهل و افتخار میکنیم که با این زبان بسیار بسیار شیرین صحبت میکنیم. بانو رضایی عزیز، بازم تشکر از اینکه توضیحات همه جانبه دادین. حالا یک تصویر دارین از موسیقی افغانستان. حالا آینده این موسیقی را با وضعیتی که فعلا جریان داره چگونه شما ارزیابی میکنین و نقش جوانترها؟ حالا خب کسانی که در گذشته زحمت کشیدن، شما نمونه های کاریشون دیدین که جوانها خواندن که چقدر اینا انتخاب های بسیار زیبا، بسیار زحمت کشیده بودن، آهنگ های بسیار ناب تولید کرده بودن. آینده را شما چگونه ارزیابی میکنین یا پیش بینی میکنین؟ ببینید، جوانهای ما یک میراث بزرگی رو براشون گذاشتن. یعنی این موسیقی، تاریخ، فرهنگ هر چقدر بزرگتر باشه، وظیفه شما به عنوان جوان اون صاحب این میراث در واقع بسیار سنگین تر هستش. برای اینکه بیایی حالا داری توی این حوزه فعالیت میکنی و خودت رو فرهنگی نام میبری و یا هنری حساب میکنی، اینها باید پرچم رو نذارن زمین باشه. موسیقی درست رو، این میراثی که به دستشون رسیده، دست به دست و سینه به سینه با تمام وجود صیانت بشه، نگهداری بشه و پاسبانان، چرا که مال خودشون هستش، مال کسی نیست. شما باید نگهبانان دائمی این میراث باشین و دست به دست بچه هاتون شما هم قراره به بچه های خودتون این رو بدین. یعنی این جوانان بسیار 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 نقش مهمی دارن، چرا که حتما شنیدین میگن که جوانها سرمایه یک کشورن. بله. چرا؟ چون که کشور مال اونهاست. حالا کشور با همه چیش مال اونهاست و همونطوری که گفتم وقتی میایم توی حوزه موسیقی، میایم توی حوزه فرهنگ و هنر، وظیفه خیلی بزرگتر هستش، چون که شناسنامه کشور دست شماست. این خیلی مهم هستش. باید مراقب باشن، باید پاسبانان خوب و نیکنامی باشن در این مرحله. آیا خوشبین هستین با آینده موسیقی افغانستان؟ توی این دوره‌ای که من با بچه‌هایی که هم جوان بودن، به خصوص ایاز من رو شگفت زده کرده بود با سن بسیار پایین و اینقدر زیبا داره غزلخوانی میکنه و موسیقی افغانستان رو داره به این تمامیت و فکر کنم 20 سالش بود، 20-21 سال. فوق العاده بود. این بچه هایی که یا معین عزیز، امیر، اینا همه جوونن. معین در کشور دیگری، امیر در کشور دیگری، ولی موسیقی خودشون رو دارن کار میکنن.
من خیلی امیدوار هستم، ما هم خیلی خیلی امیدوار هستیم. خوشحالم، بسیار خوشنودم از این قضیه. خب سوال دیگه که برای من پیدا شد، دو سوال در قالب یک سوال مطرح میکنم، شما باز به نوبت در پیش پاسخ بدین. اولی که اگر سپیده ها نباشه یا نمی بود و حالا که هست، چقدر میتونه تاثیرگذار باشه برای اینکه همین میراث رو ما زنده نگاه بکنیم، یا حداقل بتونیم که اگر بهترش نسازیم موسیقی افغانستان حداقل در همین سطحی که هست نگاهش بکنیم. چقدر میتونه سپیده ها نقش داشته؟ ببینید، سپیده ها نقش امید رو بازی کرد. این رو خیلی رک بگم. سپیده ها اون نوره شد، کورسوی نور در تاریکی. در زمان و دوره‌ای که ممنوعیت‌های موسیقایی توی نقطه پیک خودش هستش، در موسیقی افغانستان و همه ناامید شدن و همه هنرمندهای درجه یک به یه طرفی رفتن یا سرنوشت‌های غمگینی داشتن. در جایی که تمام شده بود همه چیز، سپیده ها در سپیده دمی سر برافراشت و اون کورسوی امید رو داد و باعث شد دوباره اون جذب رو دوباره به هموطنان عزیز، به افغانستانی های ارزشمند بگه که بیایید، اینجا همون جایی هستش که میتونید بنوازید، میتونید بخونید، میتونید موسیقی اصیل کشورمون رو دوباره به دنیا نشون بدید. به نظر من سپیده ها این بود و اگر سپیده ها به وجود نمی اومد، این اتفاق نمی افتاد، خیلی این سرنوشت غم‌انگیز. ببینید، نمیتونیم تاریخ رو ندید بگیریم، تاریخ سر جای خودش هستش، ولی خیلی همه چیز در اوج ناامیدی، نمیگم تمام شده، ولی 90% در همون تمپو و در همون حالش میمون، چون که همه نگاه هم میکنیم. من چشمم به شماست، شما چشمتون به کس دیگری. یه جایی اتفاقی، یه حرکتی باید به وجود بیاد که روزنه باز بشه و سپیده ها خدمت بسیار بدون اغراق دارم میگم، سپیده ها در یک برهه‌ای از تاریخ بزرگترین خدمت رو به موسیقی افغانستان انجام داده و در حال انجام دادن هستش. روزگاری تاریخ از سپیده ها بسیار به نیکی یاد خواهد کرد. این رو قول میدم به شما. بسیار تشکر. و این در حال از دوستای عزیز که تازه در آغاز راه هستیم. بله. تازه در آغاز راه هستیم و اگر بازوان محکم مثل بانو رضایی در کنار ما باشن که هستن، بدون شک که به او اهدافی که در دل داریم میرسیم و یک گل به سر سبد موسیقی افغانستان خواهیم زد که حداقل همو شأنش، همو ظرفیتش، همو نام و نشانش باقی بمانه. اگر تونستیم که بهترش بسازیم، که در صدد همو کار هستیم، در تلاش هستیم که همو کار رو انجام بدیم، توسط جوانترها موسیقی را پاکسازی بکنیم از چرندیات، موسیقی را پارازیت زدایی بکنیم با کمک دوستا، با کمک داوران عزیز ما و با کمک همین جوان‌ها و همچنان با کمک شما. چون بخوایم نخوایم بانو رضایی عزیز، بخوایم نخوایم مردم ملت یک ملت، مردم یک کشور در سوق دادن موسیقی، حالا هر پدیده دیگه، بله، حمایت خیلی مهم هستش. بله، در مورد موسیقی صحبت میکنیم، در سوق دادن موسیقی یا فرهنگ و یک سمت بسیار نقش دارن. اگر ما سطح موسیقی ما پایین آمد، امروز هم نقش مردم کاملا برجسته بوده و حالا هم اگر میخوایم که موسیقی افغانستان رو بتونیم و مدارج بلندتر ببریم، جایی که ارزش داره، بازم سهم شما بدون شک بسیار بسیار برازنده هست. ما هم سعی تلاش شما را میکنیم، تیم سپیده ها، و شما همچنان سعی تلاشتان رو بکنین. پای میریم که موسیقی افغانستان رو دوباره بر بگردیم به جایگاه اصلیش. به امید خدا. تشکر بانو رضایی عزیز، در این سفر با ما هستین و با افتخار، واقعا که افتخار بخشیدین. حالا در ادامه صحبت هایتون اگر یک پیام، حالا ما هم به اندازه
چیزی که صلاحیت ما بود صحبت کردم، اما از شما میخوایم بشنوم بر مخاطبان سپیده ها کدام پیام اگر داشته باشین در ادامه همین صحبت ها، چون موضوع سپیده هاست، از شما میشنویم. خواهش میکنم از همگی شما دوستان عزیز سپیده ها رو حمایت بکنید. سپیده ها امروز وظیفه بسیار بسیار سنگینی رو به دوش گرفته که هر کسی نکرد این کار رو، با وجود که داریم میبینیم دوستان عزیزی که دارن کار میکنن، حالا تکی برای خودشون دارن کار میکنن و خیلی به فکر منافع شخصی خودشون هستن که نمیگیم این بد هستش، خیر، بالاخره ترجیح هر کسی برای خودش هستش. اما سپیده ها برای شما اومد روی تصویر موبایلتون، روی تصویر تلویزیونتون. سپیده ها از شماست، از خود شماست، از بطن جامعه هستش برای شما. سپیده ها تریبون شماست و چرا باید سپیده ها رو نگه داریم؟ چون که حمایت و نگه داشتن سپیده ها یعنی حفظ و نگهداری خودتون به هر شکلی، به هر اندازه‌ای و با هر نوعی که از دستتون برمیاد. سپیده ها رو حمایت بکنید، کمک بکنید، بگذارید در این مسیر، یعنی در نوردیدن این مسیر راحت تر باشه، طی کردن این طریق رو کمی راحت تر باشه برای این تیم. حمایت از سمت شما برای سپیده ها بزرگترین انرژی هستش. قدرت شما از خیلی از جهات دیگه، تریبون های دیگه، اشخاص دیگه، قدرت شما میچربه به همش. سپیده ها رو فراموش نکنید که نمی کنید. میدونم اینقدر ما مردم خوبی داریم، اینقدر مردم فهمیده و باهوشی داریم که میدونن کی کجا و در کدام سمت تاریخ ایستاده. بسیار تشکر. بسیار تشکر از پیامتان دوستان عزیز. ما مگذرون مسئله داریم بانو رضای عزیز که میگن زور ملت زور خداست. بله. و ما هم خدا رو شکر که تا این لحظه تانستیم که نظرات مثبت قشر بسیار بسیار درشت جامعه رو به سمت خود جلب بکنیم و کماکان مسیر ادامه دارم. و تشکر از پیامتان بانو رضای عزیز. میخوایم که یک سوال این رقم مطرح بکنم کم انگیزشی باشه به بقیه جوانان که جوانتر هستن نسبت به من و شما و هم این که ما بخوایم بدانم. بفرمایید. خودم در کنار شما قرار دادم که اگر شما به گذشته بر بگردین بانو رضای عزیز، در زمان سفر بکنین به نسخه جوانتر خودتان چه پیام دارید؟ نسخه جوانتر خودم؟ بله. قطعاً بهش میگم که در مسیر درستی داری قدم برمیداری، ادامه بده، حتما به نتیجه میرسی و از موانعی که پیش رود هستش برای خودت توان و قدرت بساز، چرا که نتیجه‌ای که خواهی گرفت ارزش همه اینها رو داره. لطفاً مسیر درست رو انتخاب بکنید و همین که بهتون ثابت شد و بهتون روشن شد که مسیر درستی هستش، اصلا ناامید نشین. با سنگ و کلوخ‌های بین راه کاری نداشته باشین، مسیر باز میشه براتون و هرگز تسلیم نشین. بله. بسیار خودم زیبا. اینو میگم حتما. بسیار زیبا. پیام بسیار بسیار انرژی بخش و تاثیرگذار. به خاطر این پرسیدم که جوانترهایی که حالا دارن یک مسیر دنبال میکنن، فرق نمیکنه موسیقی باشه یا در هر حوزه دیگه که شما به اهدافتان فکر میکنید یا میخواین که به اهدافتان برسین، پس بهترین پیام هم همین پیام بود که بانو رضایی به شما منتقل کرد. امیدوارم که عملی بکنید. بسیار تشکر بانو رضایی عزیز از وقتی که به ما دادین. سلامت باشید. لذت بردیم از بودن در کنار شما. زنده باشید. از سپاس از اینکه در تشریف حضور پذیرفتین در بنیاد فرهنگی ماهور. صاحب خونه هستین آقا. شما صاحب خونه هستین. سلامت باشین. واقعا زحمت کشیدین، خیلی کار کردین. معلوم میشه چنین نهاد رو به پای ایستادن کار ساده نیست در یک کشوری که
همزبان ما نیستن، بله. هم فرهنگ ما نیستن و دلشان به ما نمیسوزه. ساده بخوایم بگویم بله. در یک جامعه شما تانستین که جای پا باز بکنین و خودتان به اثبات برسانید و به زنده اهدافتان باشید. برسین. واقعا ستوده نیست و از ته دل به شما آفرین میگیم و زنده آرزوی باشید. موفقیت سعادت داریم. متشکرم. زنده خب باشید. دوستان عزیز، خوشنود صاحب در کنار ما هستن، قدم رنجه فرمودن، با ما آمدن و لطف کردن. یک جا آمدیم حضور بانو رضایی عزیز و پاس زحماتشان و برای اینکه یک ارزش قائل شده باشیم، یک تشکری، یک سپاسگزاری کرده باشیم از زحمات اینا، هدایای ناچیزی را با مسابقه برگ سبز تحفه درویش از طرف تیم سپیده ها در نظر گرفته شده که از خوشنود صاحب خواهش میکنیم که تقدیم بانو رضایی عزیز بکنن. شما در جریان هستین که اینا هم جوایز برای اشتراک کننده ها در نظر گرفتن که اینا هم جوایز آماده است، تسلیم خوشنود صاحب عزیز میکنن. متوقع صحبت ها از خوشنود صاحب میشنویم که چی چیزا رو تدارک دیدن برای بانو رضایی عزیز. بیننده های عزیز سلام، امیدوار هستم همتان صحت و سلامت باشین. جای بسیار افتخار است که ما امروز در جای قرار داریم که اینجا یک مرکز بسیار بزرگ ماهور که خانم رضایی در راسش قرار داره، چی میگن، یک کانون بسیار بزرگ و زیبای فرهنگی علمی در راستای موسیقی است و با پاس زحمات شبانه روزیشان در برنامه سپیده ها به هیئت رهبری سپیده ها تصمیم گرفت که از اینا تقدیر به عمل بیاره و برگ سبز و توفیق درویش که مجیب جان یاد کردن، ما اداره سپیده ها تقدیر نامه را آماده کردن با پاس خدمات و زحماتشان که ما به اجازه شما عزیزا و تمام عزیزایی که دور پیش ما در سالون شیشتن، به اجازه همه شما ما تقدیر نامه را که پسانا انشالله با تصویرش شما بهترتر خود دیدین. بله بله. و در پالویش امو تندیس برنامه سپیده ها، برنامه بسیار زیبا و قشنگه که یک انشالله حتما شما این برنامه را دیدین و کارکردهایش دیدین و در پالی از صحبت های خانم رضایی را باز حتما شنیدین که انشالله که این پروژه دوامداره است که ما شما باز با هم خود بودیم و زحمت هایی که عزیزای سپیده ها میکشن انشالله همه ما با هم در دیدارش خود بودیم و بینندش خود بودیم. خانم رضایی جهان سپاس از شما و اینمی برگ سبز را که بگیرین که دوستان ببینن. سپاسگزارم، خیلی خیلی متشکرم. تبریک میگم براتون، زنده باشید، متشکرم، کامیاب و سرفراز زنده باشید، محبت کردید. سپاسگزارم هم از شما هم از عزیزانی که ما رو در این 3 ماه به تماشا نشستند و سپاس از شما آقا مجیب عزیزم. اینجا جا داره که از ارشاد جان عزیز هم تشکر بکنم. دست همگی شما درد نکنه. زنده باشید، سلامت باشید. افتخار بخشیدید. متشکرم، زنده باشید، سلامت باشید. به شما از نزدیک نشان میدم. به امید خدا. بسیار بسیار ممنونم. هم از خوشنود صاحب خواهش میکنیم که یک تندیس با عنوان یادگار با بانو رضایی تحویل بدن. وای چقدر زیبا. پاس زحماتشان این از اول برنامه تا پای برنامه همینجا بود، اما بانو رضایی گفتیم خیر از در پایان باز تمام میکنیم، شاید به دوستا سوال پیدا شده باشه. این هم یک هدیه ناچیز از جانب تیم سپیده ها. خیلی خیلی ممنونم. زنده بازم خانم رضایی براتون تبریک میگم. امیدوار هستم که یک خاطره خوبی در زندگی برای همه ما باشه. ان شاء الله که همینطوره. دیدار از این تندیس به اصطلاح یک خفل بسیار قوی بین محبت های ما همیشه باشه. خیلی ممنونم. ان شاء الله که همینطور هستش. به امید شما خدا. تبریک میگیم. به به چقدر زیباست، چقدر زیباست. دستتون در نکنه. متشکرم. چقدر زیباست. سپاسگزارم از همگی شما. این در یکی از بهترین قسمت‌های اتاق من قرار خواهد گرفت. زنده باشید. سپاسگزارم. زنده باشید. و همینطور مرکز فرهنگی هنری و آکادمی موسیقی ماهور هم
برای سه بهترین، یعنی سه فینالیست ما هم یک هدایایی رو در نظر گرفته بودن که من فرصت رو مغتنم شمردم، در واقع گفتم که در حضور شما و با هم دیگه تقدیم بکنیم به آقای خوشنود عزیزم، آقای مجیب عزیز. 3 عدد میکروفون 20 سیم هستش که انشالله به کار همه عزیزانی که به دستشون میرسه برسه. بسیار تشکر. زنده بسیار تشکر. سلامت بس باشید. کردین بانو رضایی عزیز. متشکرم. اکادمی فرهنگی و هنری ماهور یا در اصلش بانو رضایی عزیز و 3 تن از فینالیست های ما و برنده های فصل اول سپیده ها 3 عدد میکروفون حرفه‌ای و 20 سیم در نظر گرفتن. بسیار تشکر. زنده دیگه باشید. میفرستیم به عزیزانی که به صاحبینشون و قراره که قول داده بودیم در آغاز برنامه که در پایان برنامه هدایاشون به آدرسشون میفرستیم. امید خدا. البته بانو رضایی و آقای صوفی همچنان ما را غافلگیر کردن. اینا هم پای ما مثل همیشه ایستادن و این جوایز را به ما را تنها نگذاشتن. در قسمت جوایز همچنان این جوایز را به برندگان فصل اول لازم دانستن که همراه با تندیس هایی که سپیده ها به شما در نظر گرفته اینا را همچنان به آدرس شما خیر باشه. یک چیز دیگر هم که ما میخوایم برای شما بینندای عزیز و عزیزایی که علاقمند برنامه سپیده ها بودن، ما در خلال برنامه وعده‌ای کرده بودیم برای اون 3 عزیزی که موفق شوند در برنامه نهایی اول دوم سوم که همیشه ما گفته بودیم که کامپوزای برشان تحفه داده خواهد شد. خوشبختانه برای 3 عزیز کامپوزایشان شد، با آدرسشان روان شد و اونا فعلا سرش کار میکنن. انشالله هر وقت آماده شد با هم یک جای از دریچه سپیده ها بینندش خواهد بدیم. به امید خدا. خیلی هم خوش کردن بانو رضایی. چقدر عالی. شاهین جان، آرش جان و موین جان گفت آهنگی بود که من دنبالش بودم. در عراق من بسیار دوستا را استادا را تقاضا کردم برای آهنگ بسازن، نشد که بشه. خوشنود به ما از که آهنگش نمون خب میدانند دیگه. بله ماشاءالله. کی چگونه است. به ما از که برش فرستاد گفت والا این چیزی بود که من دنبالش بودم. و یک گپ مشکل دیگه موچان که من همراه شما اجزا شریک کنم و اوی است که من راستی در طول کارهای هنری خود همیشه در قسمت آهنگای بسیار در ریتمای پایان یا به سبک غزل یا به سبک آهنگایی که یک مقدار آرامتر و آرامشتر بودن و برعکس 2 عزیز ما تقاضا داشتن که آهنگایی باشه که یک مقدار در ریتمای شاد باشه و بالا باشه. بار اول بود که من خودم با چالش کشیدم. بسیار زیبا آهنگ، بسیار شیرین. بله قطعا همینطوره. آماده کردن، ما هم جسارتا نوشتهایش نوشتیم. هر خوشتان میاد، امیدوارم که لذت ببرین و بی‌صبرانه مبارکتون که اینا بخیر آهنگا رو بشنویم از به امید خدا. ما با قول خود عمل کردیم دوستان عزیز و ایرا به عنوان آخرین مهر صحت و ادعای ما از خود ستاره ها خواهش کردیم که ویدیوهای خودشون وقتی جوایز نزدشون میرسه بگیرن و به ما نشان بدن که جوایزشون رسید، آهنگایشان رسید، حمایتایی که ما وعده کرده بودیم برشان شد صورت گرفت و کماکان ادامه داره. و ناگفتن امانه که به امیر جان و عیاض جان که مقام های 4 و 5 به دست آوردن، قرار برنامه نبود که چنین شب، ولی باز هم خوشنود و مهربانی کردن با او عزیز 2 عزیز همچنان 2 آهنگ هدیه دادن چون ظرفیت و شایستگیش داشتن. زنده باشید. زنده باشید آقای خوشنود. آقا مجیب عزیز خیلی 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 ممنونم از اینکه تشریف آوردید، قدم رنجه کردید، باعث خوشحالی ما شدید. ناگفتن امانه دوستان عزیز که بارها بردان نشان میدادم در جریان برنامه ها و گفتم که دست ساخت است. ایره هم به بانو رضایی عزیز هدیه آوردیم. بله دستتون درد نکنه. بله این قدمت داره. میذارمش توی مزایده. زنده باشید. اعضای تیم هستیم. اینجا بذاریمش. زنده باشید. بنابراین این هم اینم فکر کنم اینجا جا بشه یک شات این شکلی نشان میدیم بگیریم که بله چیزی باشه. خیلی ممنونم. خواهش میکنم آقای خوشنود عزیزم، سایه‌تون کم نشه. زنده باشید. باعث افتخار من هستید. زنده باشید. مانا باشید. زنده باشید. سلامت باشین. متشکرم. با عزیزام تقاضا دارم که
شما حتما اگر بعضی کسا شاید متوجه برنامه سپیده ها نشده باشن، ما امیدوار هستم برنامه سپیده ها را شیر کنین که عزیزایتان انشالله تا بال برتان ثابت شده که برنامه سپیده ها روی یک پلتفرم بسیار خوب فامیلی کار میکنه. به این معنا که شما با جرأت میتونین برنامه را که دوستایتان، عزیزایتان، فامیلایتان شیر بکنین. انشالله این برنامه با تمام ابعادش به شکل طور دیزاین شده که شما در اوجه هیچ حرف خدای ناخواسته دور از اخلاق و نزاکت ها و از این گپا وجود نداره. شما بسیار به جرأت میتونین بیننده برنامه سپیده ها باشین. دقیقاً. بسیار تشکر از اینکه وقت گذاشتین و ویدیو رو تا پایان تماشا کردین. جوایز مشابه، جوایز البته ستاره ها رو بهتون گفتم، هدایای مشابه بازم برای سبز توفیق درویش جسارتن با آقای صوفی همچنان میفرستیم و متاسفانه اونا را از نزدیک نمیتونیم دیده. بسیار یک مسافه زیاد بین ما هست، اما دنیا با امید خورده شده و قال بزرگان ما امیدواریم روز باشه که تیم سپیده ها را زیر یک سقف داشته باشیم و از زیر یک سقف با شما برنامه برگزار بکنیم و در خدمت شما ایزان باشیم. دست آقای صوفی را از دور به گرمی میفشاریم و همچنان تشکر بسیار ویژه از اونا همچنان سعی میکنیم تا یک برنامه جداگانه، حالا شکل آنلاین از راه دور، با اونا هم گفتگوی صحبتی داشته باشیم، صحبت‌های اونا رو هم بشنویم. بله. تشکر از تمامی همکاران ما در سپیده ها، آقای ارشاد عزیز که قلب تپنده سپیده ها هستند و زحمت کشیدن، از اونا تشکر و همچنان از تمامی همکاران ما که در جریان فصل با ما همکار بودن. که مدیراتورها گفتم، مدیراتورها عزیز ما بار دیگه مدیراتورها از خلاص قلم اونا فراتر از نیفتن، مدیراتورها از قلم نیفتن لطفاً. مدیراتورها از قلم بیفتن، ما از خانه بیرون رفتیم. اونا فراتر از مدیراتور هستن، مشاور هستن، در کنار ما هستن، هر کاری باشه، ادیت ویدیو باشه، مشوره باشه، بسیار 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 کمک کننده بودن. با اجازه من یک چیز دیگر رو میخوایم همراه بیننده عزیز شریک کنم که خوشبختانه ما برنامه را طوری دیزاین کردیم که شما عزیزا را در اوج سهم دادیم. شما بیننده عزیز، شما یک مسئولیت بسیار خوب دارید. یعنی شما در انتخاب هنرمند، در انتخاب موزیک، در انتخاب حرفایی که در بین برنامه زده میشه، شما خودتان پیدا کرده میتونین کدام آوازخوان شما باید سپورت بکنین، کدام هنرمند باید بسلا چی میگن حمایت بکنین. شما همینطور که ما زحمت میکشه تیم سپیده ها و عزیزان، شما عزیزان مسئولیت هایتان باید دوستانه و با مسئولیت ادا بکنین در انتخاب هنرمند و در انتخاب برنامه و ای که برنامه را 100% با عزیزایتان شریک بکنید. تشکر عزیزان. بسیار تشکر. تا برنامه بعد، تا صحبت‌های بعد، تا فصل بعد شما را به خداوند لایزال میسپارم. با شما همچنان موفقیت آرزو زنده باشید. متشکرم. و با شما همچنان. بدرود. تا درود بعدی.